درود عزیزان، به ویدیو 135 شربت زغال‌لخته خیلی خوش اومدین. در این قسمت مشاجره‌های خیلی زیادی بین زوجها داریم که ممکنه به جداییشون ختم بشه، مخصوصاً برای چیمن و یه شوک آخر برای باشاک و فاتح داریم. اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین لطفاً سابسکرایب کنین و زنگوله رو هم روشن کنین که ویدیوهای بعدی براتون بیاد. نورسما رو اصیل نجات میده و الهویرم عابدین. تو خونه عبدالله خان جربس بالا میگیره و وقتی که اصیل به تلفن فاتح زنگ میزنه باشاک جواب میده و متوجه میشن که چه اتفاقی افتاده. عبدالله خان و نیلای و سالکی به سمت بیمارستان میرن و امیرم از این شاکیه که چرا فاتح باش همچین رفتاری داره و میگه توی شرکتی که صاحبشه دستیارم میشه. حالا با چیمن یکم بحثشون میشه سر مادراشون و چیمنم بهش میگه تو رو مادرت یه جوری بار آورده که دوست داری همه تایید تو بکنن. عمرم از طریق چیمن که به مادرش زنگ زده بوده مطلع میشه و میره بیمارستان. توی بیمارستان وقتی که همه میفهمن که اصیل نورسما رو نجات داده براشون سوال میشه که پس الهامی اونجا چی کاره بوده و میفهمن که اون جونش رو برداشته و فرار کرده. عبدالله خان برای تشکر از اصیل و عابدین میره اتاقشون و الهامی هم از نیش و کنایه‌های سالکیم در امون نمیمونه. فاتح و باشاک وقتی دارن برمیگردن خونه با هم دیگه بحثشون میشه و بحث کشیده میشه که بابای جیمو کیه. فاتح خیلی مصره که اینو بدونه و باشاک هم زیر بار نمیره. عبدالله خان و الهامی به ساختمون سوخته سر میزنن و اونجا الهامی میگه که همه منو مقصر میدونن ولی تو موقعیت من نبودن. عبدالله خانم بهش دلگرمی میده که کسی نمیتونه تو رو قضاوت کنه. بذار امشب و پشت سر بذاریم بقیه چیزا درست میشه. صبح الیف از مادرش دستور گرفته بوده که یه مقدار غذا ببره بیمارستان. سالگیم هم همینطور داره مغز نورسما رو میخوره و تونتون صحبت میکنه و عصبانیش کرده. وقتی از اتاق میره بیرون نیلای و نورسما میرن اتاق اصیل که ازش تشکر کنن که یه دفعه الهامی وارد اتاق میشه و نورسما و اصیل رو کنار هم میبینه و عصبانی میشه و مصره که اصیل جواب بده که اون وقت شب جلوی خونشون چیکار میکرده. عابدین میاد توضیح میده که ما به خاطر سفتاب خانم اومده بودیم اونجا، گفتیم نکنه دوباره اومده آقا الهوی رو ببینه. الهامی میگه آخه تو یه مرد متأهلی با سفتاب خانم چیکار داری؟ بعدش هم اصلا بابای من با یه همچین زنی اونجا چیکار داره که شما فکر کردین که اونجاست؟ اینجا یکم به نیلای بر میخوره. فاتح سر صبحونه میخواد برادرانه مشکلش رو با امیر حل کنه ولی امیر از زاویه‌ای وارد میشه که بینشون دیوار میکشه و به فاتح میپره و میگه زن من نمیتونه برای کسی قیمتی باشه. صحبتشون به جایی نمیرسه. اگر تا اینجا از ویدیو خوشتون اومده حتما ویدیو رو لایک کنین که باعث دیده شدن بیشترش میشین. توی این سکانس دیدیم که وقتی که فاتح به چیمن گفتش که تو حسابت از امیر برای من جداست، امیر غیرتی شد و مشاجرش شد با فاتح. من توی ویدیوهای قبلم اشاره کرده بودم که امیر یه مقداری به فاتح حساس شده. امیر یه شخصیتی پیدا کرده که مثل مادرش دائم داره به این و اون تیکه میندازه، حتی به باشاک هم تیکه میندازه که این چطوری بچهش رو رها کرده و چجور مادریه که این کارو کرده. سفتابم با یه جعبه شیرینی میره به ملاقات الهوی. از قضا عابدین و اصیل و آسوده هم میان ملاقات الهوی و اونجا یه مثلث عشقی شکل میگیره. سفتاب به خاطر اینکه هم حرص عابدین رو در بیاره و آسوده هم تحریک کنه هی میزنه روی پای الهوی و میگه و میخنده. سالگیم از این موقعیت توی بیمارستان استفاده کرده و دخترش رو برده پیش یه دکتری که پروتزاش رو در بیاره. ولی اونجا دکتر بهشون میگه که چون که خود مریض راضی بوده از این عمل و تازه هم عمل شده ما نمیتونیم این کار رو انجام بدیم. در نبوده عبدالله خان و فاتح، امیر رفته جلسه رو توی شرکت برگزار کرده و متوجه شده که یه هتلی خالی مونده و میگه من اونجا رو درست میکنم. به حرفای یوسف هم توجه نمیکنه که بهش میگه شما تازه وارد هستین و از خیلی چیزا خبر ندارین. بعدم که میره توی اتاقش به یه گروه از دوستاش زنگ میزنه که برن هتل مورد نظر رو اقامت کنن. تو اون جایی از همه جا بیخبر به اصیل زنگ میزنه که بهش بگه برای خیریه بخواد برنامه رو توی پلتفرم اصیلینا پخش کنه و آذرخش هم برنامه رو اجرا کنه که اونجا متوجه میشه که برای نورسما اینا چه اتفاقی افتاده.
سفتاب وقتی که الیفو میبینه میفهمه که الیف رفته سینه‌هاشو عمل کرد و با خوشحالی ازش میپرسه و همین باعث میشه که سالکیم عصبانی بشه و عبدالله خانم خجالت بکشه. بعدم عبدالله خان به سالکیم میگه دخترم و شوهرش وقتی که اومدن خونمون موندن بهشون چیزی نگو. دختر من خونسرد به نظر میاد ولی خیلی زود رنجه. چیمن و باشاک توی اتاق بچه‌ها با همدیگه یکم درد و دل میکنن و یکم به هم نزدیکتر میشن. الیف از موقعیت استفاده میکنه و میره دفتر تونجای. میشینه برای خودش شیرینی برمیداره، شروع میکنه به خوردن و خیلی خوشحاله. ولی تونجای از اومدنش خیلی ناراحت میشه و بهش میگه تو نمیتونی دائم بیای محل کار من و خونم. من نمیتونم دائم اینطوری مهمون بپذیرم. ولی الیف میگه باشاک به من حسودی میکنه. چرا قبلش تو اینطوری نبودی؟ خونمون اومدی، گل آوردی، مدام توی خونه ما بودی. الان چی عوض شده؟ اینجا دیگه تونجای رک میشه و بهش میگه من نمیخوام دل کسی که هم سن و سال دخترم هست رو بشکنم. پس بهتره که از اینجا بری. ولی الیف هنوز حرفای خودشو میزنه و بهش میگه تو دختری به سن و سال منو از خودت دور میکنی؟ حتما باشاک مقصر این وسط. من از بیرجانم خوشگلترم اصلاً. بعدم میره سواری یه تاکسی میشه و راننده تاکسی سعی میکنه که آرومش کنه و بهش پیشنهاد میده که اگر میخوای با کسی صحبت کنی میریم یه کافه میشینیم و با هم حرف میزنیم. نورسما توی بیمارستان از پدرش میخواد که توی اون خونه که قبلا مصطفی میشسته زندگی میکرده زندگی کنه فعلا با شوهرش. اولوی هم میگه به یکی از دوستام زنگ زدم و من با شماها نمیام خونه عبدالله خان. میرم خونه دوستم. الیف و اون پسره تاکسیچی توی کافه میشینن یکم گپ میزنن و وقتی که حال الیف بهتر میشه شماره رد و بدل میکنن. آذرخش میره پلتفرم دیدن اصیل و راجع به قضیه خیریه با هم صحبت میکنن و از اونورم به عبدالله خان زنگ میزنه و بلا به دور میگه. فاتح به باشاک زنگ میزنه که من امشب خونه نمیام برای شام. میخوام با عموم شام بخورم. توی راهرو الیف و باشاک با همدیگه برخورد میکنن و دوباره الیف گیر میده به باشاک سر قضیه تونجای. باشاک بهش میگه من حساب تو رو میرسم، پدرتو در میارم اگر بخوای مزاحم بابام بشی. وقتی هم که سالکیم سر میرسه الیف میگه باشاک منو تحت فشار گذاشته و داره اذیتم میکنه. سالکیم به باشاک میگه تو متوجه وضعیتی که توش هستیم نیستی. بچه‌ای که دم در خونت اومده رو ول کردی. باشاکم تقریبا تهدیدش میکنه که من متوجه وضعیتم هستم ولی شما این که متوجه وضعیتتون نشدین هنوز. الهامی و نورسما اومدن توی خونه کناری و نورسما میخواد ازش بفهمه که چرا اونا نجات نداد و گذاشت رفت بیرون. ولی الهامی از زیر حرف در میره. میگه از نظر بقیه من زنم و بابامو ول کردم و فرار کردم. همه میخوان منو قضاوت کنن. نورسما میگه من قضاوتت نمیکنم ولی میخوام بدونم تو اگر توی موقعیتی بودی که میتونستی ما رو نجات بدی این کارو میکردی یا نه؟ اینجا دیگه الهامی نمیتونه هیچ جوابی بده و بهانه میکنه که همه دور میز هستن و بهتره که ما هم بریم سر شام و بعداً صحبت میکنیم. سر شامم کسی از نیش و کنایه های الیف و سالکیم جون سالم به در نمیبره و نورسما هم از زبون سالکیم متوجه میشه که چه اتفاقی افتاده و باشاک یه پسر داره. فاتح سر شام به عموش میگه فکر میکنم که اون کسی که با باشاک بوده یکی از اطرافیانمون باشه که داره مخفی میکنه. من اگر تو وضعیت عادی بودم این رابطه رو از همون اول رها میکردم ولی باشاک رو خیلی دوست دارم. اصیل و آذرخش و تونجای هم دارن با هم شام میخورن و راجع به برنامه‌شون صحبت میکنن. آذرخش میگه من بابت برنامه خیریه هیچ دستمزدی نمیخوام بگیرم. بعد از شام تو خونه عبدالله خان همه دارن گپ میزنن و سالکیم دائم به نورسما میگه بیچاره و اینکه شماها نمیتونین با اون ماشین شیرینی فروشی رزق و روزیتون رو در بیارین و دخالت میکنه. نورسما سعی میکنه که صبوری کنه ولی عبدالله خان خیلی کلافه شده. عمر زودتر کافه رو ترک میکنه و فاتح میگه من یکم دیگه میخوام بشینم. یه دختری میاد میگه چند نفر دارن منو نگاه میکنن و من میترسم که مزاحمم بشن. من یکم سر میز تو بشینم و اونجا یکم با هم حرف میزنن و سر درد و دل فاتح هم باز میشه. صبح که فاتح خوابه باشاک میاد داخل اتاق و میبینه برای گوشی فاتح پیام اومده. پیامو باز میکنه و میبینه که اون زن نوشته چی شد خیلی نگرانت شدم. دیر رفتی زنت چیزی نگفت؟ باشاک عصبانی میشه و گوشی رو پرت میکنه به سمت فاتح و با همدیگه بگو مگوشون میشه. فکر میکنه که فاتح بهش خیانت کرده. فاتح انکار میکنه و باز بحث رو میکشونه به پدر جیمو.
سر صبحونه دوباره امیر به خاطر اینکه هتل قونیه رو پر از اکیپشون کرده مورد تشویق عبدالله خان قرار میگیره. بعدم عبدالله خان از فاطمه و امیر میخواد که توی دفتر کارش باشون صحبت کنه که بینشون صلح و صفا برقرار کنه. ولی فاتح از این ناراحته که چرا امیر اونجوری راجع به زنش صحبت کرد و از پدرش هم ناراحته که فقط دوست داره بابا عبدالله یه عده باشه به جای اینکه پدر بچه‌هاش باشه و صحبتشون به جایی نمیرسه. نیلای نگران بچهش شده که چرا توی 2 سالگی هنوز صحبت نمیکنه و سالکین بهش میگه من فردا تو رو میفرستم پیش یه دعانویس. راستی امیر ما هم اینجوری بود، یه پرستو دادیم خورد و خوب شد. نورسمو به نیلای میگه تو چرا نگران بچتی؟ نگرانش نباش، این بچه داره مامان میگه، بابا میگه، بابا بزرگ میگه، لال که نیست، به موقع به حرف میفته. بعدم که پدرش میاد میگه من خطاطیامو برای خیریه فرستادم. الیف بهش کنایه میزنه که اونا که خریدار ندارن، ولی نیلای در جوابش میگه خطاطیای آبجیم جایزه گرفته. فاتح توی دفتر از یوسف میخواد که بره به ماشین باشاک GPS وصل کنه که بتونه زنشو کنترل کنه ببینه کجا میره و کجا نمیره. تقریبا عصر شده و همه میخوان برای مراسم شب آماده بشن. ولی الیف بهانه میاره که من حوصله اون مراسمو ندارم و میخوام تنها توی خونه باشم. بعد از رفتن مامانش به اون پسره تاکسیچی زنگ میزنه و میگه بیا اینجا، من دلم گرفته، میخوام باهات صحبت کنم. مراسم خیریه داره کم کم برگزار میشه و مهمونا هم دونه دونه میان. الهامی هم از نگاه بین نورسما و اصیل معذبه. وقتی الیف اون پسره تاکسیچی رو میاره خونشون، فتحی میبینتشون. توی خیریه یه نفر به صورت تلفنی تابلوهای نورسما رو میخره و آبدینم میاد به اصیل میگه داداش موضوع حل شد. تو این قسمت ما گوکان رو دوباره داریم که وارد سریال میشه و آسوده به گرمی بغلش میکنه. گوکانم وقتی که چیمن رو میبینه میره باهاش سلام علیک میکنه، ولی چیمن سرد جوابشو میده و به امیرم میگه فکر میکنم که یکی از آشناهای آسوده خانومه، من اصلا اسمشو یادم رفته. یه مجسمه اونجاست که میخوان بفروشن و آذرخش هم خیلی ازش خوشش اومده بوده. اونم به صورت تلفنی خریده میشه و خریدار مشخص نیست. توی لحظه های آخر وقتی که عمر میخواد بابتش پیشنهاد بده دیگه خرید تموم میشه. سرماز خانوم برای دستشویی رفتن از چیمن کمک میگیره و وقتی که چیمن اونجا ایستاده گوکان میاد باهاش شروع میکنه به صحبت کردن. نیلای و سالکیم هم میبیننشون و سالکیم میره جلو که یه خودی نشون بده. بعدم که با نیلای دارن میرن سوال میپرسه که این آقا کی بود و نیلای هم از دهنش در میره که این شوهر سابق چیمن بوده. اجرای آذرخش تقریبا تموم شده و سالکیم هم رفته پسرش رو پر میکنه که زنت داره با شوهر سابقش لاس میزنه. امیر چیمن رو مؤاخذه میکنه که چرا با شوهر سابقت رفتی صحبت کردی و به من دروغ گفتی نمیشناسمش. همه دورشون حلقه میزنن و جمع میشن. سالکیم آتیشو زیاد میکنه و میگه تو جلوی در دستشویی داشتی توی بغلش میافتادی. آذرخشم به خاطر دخترش عصبانی میشه و دوباره با سالکیم بگو مگوشون میشه. وقتی که امیر میخواد با عصبانیت دست چیمن رو بکشه و ببره، فاتح اینجا وارد عمل میشه و میگه تو نمیتونی همچین کاری با چیمن بکنی و با سر میزنه تو دماغ امیر. از همدیگه جداشون میکنن، اما یه فاجعه بزرگتری داره رخ میده. الهامی رفته پیش منشی خیریه و به زور میخواد ببینه تابلوهای نورسما رو کی خریده و از زیر زبون منشی بالاخره میکشه که اصیل تابلوها رو خریده. عصبانی میاد به سمت نورسما که داره با اصیل گفتگو میکنه و الهامی سر اصیل داد و بیداد میکنه که اصلاً به تو چه؟ به چه جرأتی تابلوهای زن من رو میری پنهانی میخری؟ اگر نیت خوبی داشتی مثل آدم میآمدی خودتو نشون میدادی و میگفتی که من این تابلوها رو میخوام. چرا مخفیانه همچین کاری میکنی؟ موقع آتش سوزی هم تو وارد خونه من شدی و اون موقع شب اونجا اصلا چیکار میکردی؟ نورسما سعی داره که شوهرش رو آروم کنه. اصیل دیگه از کوره در میره و میگه اگر تو اینقدر مرد هستی چرا موقعی که آتش سوزی شد زن تو ول کردی و فرار کردی؟ تو فرار کردی، من رفتم نجاتش دادم. الهامی از عصبانیتش که نمیتونه جواب بده یه مشت میزنه تو صورت اصیل. از هم دیگه جداشون میکنن. الهامی به اصیل میگه دیگه نمیخوام تو رو اطراف زنم ببینم. نورسما واقعا اینجا مونده که حالا باید چیکار کنه. برگرده به سمت شوهرش یا اینکه به سمت اصیل بره.
الیف هم وقتی که میفهمه پسر تاکسیچی دوست دختر داره و میخواد بره قاطی میکنه و میگه تو وقتی دوست دختر داشتی چرا اومدی اینجا؟ چرا خواستی با من وقت بگذرونی؟ پسره میگه من اون روز دلم برات سوخت، خواستم کمکت بکنم، ولی تو دیگه به من زنگ نزن، چون که حتی نمیدونی که یه زن و مرد میتونن دوستای صمیمی هم باشن بدون اینکه چیزی بینشون باشه. در واقع برای بار سوم به سینه الیف دست رد زده میشه. فاطمه موقع برگشتن با باشاک عصبانی میشه و مدام ازش میپرسه که پدر بچت کیه. همین باعث میشه که باشاک هم از کوره در بره و فرمون رو بکشه و منحرف بشن. وقتی ماشین رو نگه میدارن باشاک میگه کافیه دیگه، اینقدر ازم سوال نپرس. صبح فاتح وقتی بیدار میشه میبینه که باشاک نیست. لوکیشن رو چک میکنه و با عصبانیت سوار ماشین میشه که بره به سمت اون لوکیشن. آذرخش و خانواده‌اش از اتفاقی که دیشب افتاده ناراحتن. زنگ در زده میشه و یه جعبه برای آذرخش میاد. همون مجسمه‌ای که خیلی دوستش داشت. آذرخش خیلی خوشحال میشه و فکر میکنه که عمر اینو براش خریده. روی کارت نوشته تو فرشته اصلی دیشب بودی. از عمر تشکر میکنه. ولی وقتی کارتو برمیگردونه میبینه که نوشته تنجای. هم آذرخش هم عمر انگار که آب یخ ریختن روی سرشون و دمق میشن. فاتح با عجله میرسه به لوکیشن باشاک و باشاک داره با یه مردی توی اون خونه صحبت میکنه و میگه این آخرین باریه که دارم میام پیشت. خیلی جلب توجه کردی، ممکنه که بفهمن. فاتح با عصبانیت در میزنه و درو میشکنه و میاد داخل و باشاک رو با اون مرد میبینه و بهش میگه چطور تونستی این کارو با من بکنی؟ خدا جفتتون رو لعنت کنه. باشاک سکوت میکنه. خب سکانس آخر خیلی هیجانی بود. از اون ور رابطه چیمن و امیر که با ورود ناگهانی گوکان به چالش کشیده میشه. رابطه نورسما، اصیل و الهامی، مثلث عشقیشون. نورسمایی که حالا مونده که باید چیکار کنه با شوهری که موقع آتش سوزی فرار کرده و اونو تنها گذاشته و رفته. رابطه عمر و آذرخش من فکر می کردم که با ورود تنجا یه مقداری به چالش کشیده بشه. حالا عمری که می بینه یه رقیب داره و باید به فکر این باشه که دل آذرخش رو هر طوری که شده به دست بیاره. به نظر شما عمر همچین کاری رو میکنه؟ توی کامنت ها حتما برای من بنویسین. بمب آخر متعلق به باشاک شد که مشخص نیست توی اون خونه با کی قرار داشت. حالا مشخص نیستش که کسی که توی اون خونه بود پدر جیم و بچهشه یا کس دیگه ای. شما چی فکر میکنین؟ حتما برام کامنت کنین. مرسی که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدار.